خیلی از مردن میترسن چون نمیدونن بعدش چه اتفاقی میفته. من وقتی 14 سالم بود مردم، به اون سمت رفتم و چیزایی رو درک کردم که هیچ کس هیچ درکی ازش نداره. اینا صحبت‌های فیلیپ سیرکوزای 14 ساله است که من از زبون خودش برایتون روایت میکنم. تو سال 1981 وقتی که 14 سالم بود یه تجربه نزدیک به مرگ داشتم که زندگیمو برای همیشه تغییر داد. دوست دارم اینو با همه به اشتراک بذارم چون میخوام همه بدونن که یک دنیای دیگه بجز این دنیا وجود داره. همه چیز از یه ویزیت معمولی دندون پزشکی شروع شد. مامانم منو برد به یک دندون پزشکی و اونا هم پوسیدگی دندون من رو پیدا کردن. به هم گاز خنده دادن. اون موقع ما بهش میگفتیم سویتر. ولی با این حال روی من اثری نداشت و درد رو نتونست کم کنه. تو اتاق دندون پزشک دستیارش و مامان من نشسته بودن. بعد دندون پزشک که به دستیارش گفتش که گاز رو بیشتر بذاره، اونم اومد گاز رو روی دندون من بیشتر گذاشت و حدود 30 ثانیه این طول کشید. بعد من احساس کردم که دارم از بدن خودم جدا میشم، خارج میشم و به سمت سقف، به سمت بالا حرکت میکنم. یه لحظه دیدم که از بالا دارم خودم رو میبینم. دندون پزشک و دستیارش که داشتن روی دندون من کار میکردن و مامانم هم روی صندلی نشسته بود. سعی کردم باهاشون حرف بزنم. هی بهشون میگفتم سلام، صدامو میشنوین؟ سلام. ولی خب هیچ کس جواب نمیداد. یهو حس کردم که از سقف مطب رد شدم و داشتم به سمت آسمون میرفتم. وارد یه تونل شدم، یه جور انرژی بودش و یه گرداب یا درگاهی که منو با سرعت خیلی زیادی داشت به سمت خودش میکشید. تاریکی مطلق و مسیری که پر از پیچ و خم بود. انگار توی یه تونل بادی داشتم حرکت میکردم. سرعت اونقدر زیاد بود که نمیتونم توصیفش کنم. بعد از یه مدتی سرعت کم شد و شروع کردم به شنیدن یه سری ملودی هایی که خیلی آروم و دلنشین بودن. همه اینا رو با یه حس جدید داشتم میدیدم، انگار از طریق چشم ذهن یا چشم روح. بدنم هنوز توی مطب بود ولی من با سرعت خیلی زیاد به سمت جلوی داشتم کشیده می شدم. انگار آخر تونل رسیده بودم و یه نور فوق‌العاده زیبا هم جلوم ظاهر شده بود. نوری که به آسمون باز میشد، رو به آسمون بودش و یه آسمون که هیچ وقت مثلش رو ندیده بودم روی زمین. حداقل اون آسمون رو ندیده بودم. زیبایی و درخششی که اونجا بود با هیچ چیز قابل مقایسه نیست. یه روشنایی خیره کننده و پر از عشق و انرژی و نمیشه توصیفش کرد. سمت راستم دروازه های بزرگ رو دیدم، دروازه های خیلی خیلی بلند و عریض، انگار که تا چندین مایل امتداد داشتن. عظمتشون غیر قابل توصیفه. احساس کردم که دارم از یه باغ عبور میکنم. اون طرف توی دنیای روحانی چیزی به اسم زمان وجود نداره. مثل این میمونه که شما خوابیدید، داخل خواب شما میتونید زمان رو احساس کنید. نمیشه احساسش کرد. حالا همون رو ضرب در 10 کنید. برای همین اصلا من نمیدونم اونجا چقدر گذشت. دنیای فیزیکی کاملا از بین رفته بود و انگار روح و وجود اصلیم به حالت اصلی خودش برگشته بود، واقعی شده بود. انگار به خونه خودم برگشته بودم و داشتم تو این دشت ها برای خودم سر میخوردم و سر میکردم و دشتایی که بی نهایت زیبا و بی نقص بودن، هیچ نقصی توشون نبود. شما اگه الان برید بیرون و دشت ها رو ببینید قطعا به چشم شما یک نقصی میاد که از نظر شما اون طبیعی نیستش، ولی اونجا هیچ نقصی از نظر من وجود نداشت. هیچ واژه‌ای خب نمیتونه زیبایی درخت‌ها و برگ‌ها و گلای زرد و شکوفه‌ها رو توصیف کنه. همه چیز یه جور کمال مطلق داشت. در عین حرکت یه احساس عجیبی داشتم، انگار که بخشی از یه انرژی ناب و خالص شده بودم. یه جور احساس اتصال به همه چیز. هیچ فکر منفی، هیچ انرژی پایینی اونجا وجود نداشت. بهتر بگم اونجا خونه بود. من اسمش رو گذاشتم بهشت. نمیدونم همون بهشتی هستش که همه ازش تعریف میکنن یا نه، ولی خب از نظر من اونجا خود بهشت بود. یه موجود فرشتگونه به سمتم اومد. انگار
روی هوا شناور بودش و به حالت عرفانی و شگفت انگیز یه حالتی داشتش که من احساس کردم که اون از من نیست و خیلی پاک و معصومه. موهای بلند و طلایی داشت و چشاش هم آبی کریستالی بودن. بالی نداشتش ولی کاملا فرشته‌وار و روحانی به نظر می رسید. عجیبتر از همه این بودش که بدون هیچ تماسی، فقط از طریق یه نوع ارتعاش خاص، منو توی این دشت ها به سمت خودش می کشید تا اینکه وارد یه باغ شدیم. اون باغ یه چیز فوق‌العاده بود. یه جایی که هیچ چیز نمیتونه به گرد پاش برسه. یه حس عجیبی داشتم، انگار از یه انرژی قوی و ارتعاشی داشتم عبور میکردم. یهو به سمت چپ کشیده شدم و دیدم یه پیرمرد و پیرزن روی یه نیمکت نشستن. اون موجودی که مثل فرشته بود آروم آروم از من دور شد و من کم کم به اون دو نفر نزدیک تر شدم. دیدم که اونا پدر بزرگ و مادر بزرگ من هستن. پدر بزرگ و مادر بزرگم که همون سال از دنیا رفته بود، ولی پدر بزرگم قبل از اینکه من به دنیا بیام فوت شده بود و من هیچ وقت نتونسته بودم اون رو ببینم. ولی حالا جلوی چشم بود، میتونستم این مردی که حدودا 60 ساله بود رو ببینم، ولی نه 60 سالی که مثل آدمای این دنیا هستن. یه 60 ساله درخشان به من نگاه کرد و گفت سلام پسرم. بزرگ و شوق گفتم با بزرگ. لبخند زدم و یه حسی پر از عشق و یه حسی که انگار بالاخره تونستم ببینمش. به مادر بزرگم نگاه میکردم ولی خب اون نمیخندید. یه جورایی جدی و نگران بودش. با انگشتش اشاره کرد بهم و گفت برگرد برگرد. متعجب بهش گفتم که مامان بزرگ من نیاز دارم یه لحظه دیگه اینجا باشم، ولی خب یه دفعه یه نیروی خیلی قوی منو به عقب کشیدش و وارد تونل شدم. داشتم با سرعت خیلی زیاد به عقب برمیگشتم و از ته دلم نمیخواستم که برگردم. دلم میخواست همونجا پیششون بمونم. عالی بود. داشت خوش میگذشت. فوق‌العاده بود. یهو یه توقف پیدا کردم داخل تونل. متوقف شدم. همه چی ساکت بود. هیچ صدایی، هیچ ملودی، هیچ چی. خیلی از افراد از من میپرسن که ترسناک ترین بخش تجربه نزدیک به مرگ چیه؟ شاید همین حس هیچ جا نبودن، یه جور حس تنهایی مطلق و گمشدگی. اما توی وجودم یه چیزی شروع شد. یه صدای درونی، یه ندای درونی که داشت منو دوباره به سمت بهشت میکشید. انگار دوباره داشتم برمیگشتم. ولی وقتی دوباره به نور رسیدم یه دفعه با سرعت خیلی زیاد کشیده شدم. از آسمون یه دروازه نامرئی که فقط با چشم روح قابل دیدنه، از داخل اون دروازه رد شدم. از سقف بیمارستان هم عبور کردم و یهو برگشتم به جسمم. به یک بار برگشتم به جسمم. انگار که یه دستکشو بخوام بپوشم، از این دستکشای لاتکسی هستش که وقتی دستتو میپوشی یهو همه چیز عادی میشه تو دست و انگار اون بخشی از دستت به این صورت وارد جسمم شدم. میدونستم که کجا بودم، میدونستم که چی دیدم، اما یه چیزی خیلی عجیبه. انگار وقتی کاملا از دنیا میریم یه چیزای بیشتری اون طرف هست، یه چیزایی که با این ذهن و این جسم قابل درک نیستش. میدونستم یه چیزی دیدم ولی خب نمیتونستم درکش کنم. چشمو باز کردم، نفس میزدم و انگار که تازه از یک کابوس بیدار شده باشم. فهمیدم که اون گاز خنده که داخل صنعت دندونپزشکی خیلی استفاده میشه، من به اون حساسیت داشتم. کسی نمیدونست و همین باعث شده بود که تنفسم قطع بشه. وقتی به خودم اومدم سعی کردم توضیح بدم که چی دیدم. به مادرم گفتم مامان من تو بهشت بودم و اون موقع سال 1981 بودش، اوایل دهه 80. کسی در این مورد در مورد این چیزا چیزی نمیدونست. نه اینترنتی بودش، نه برنامه‌ای که از تجربه های نزدیکی به مرگ بخوان حرف بزنن. منم خودم باور نمی‌کردم، اما خب میدونستم اون چیزی که دیدم واقعی بودش، خیلی واقعی بودش.
الان 54 سالمه و میتونم به همه دنیا بگم زندگی ادامه داره. اما ترسناکترین چیز تو این دنیا همین ترس از مرگه. ما از مرگ میترسیم چون نمیدونیم بعدش چه اتفاق میفته. وقتی فکر میکنیم یه روزی تو این خاک قرار دفن بشیم، این همین ترسمون رو عمیق‌تر میکنه، همین بیشتر میکنه این ترس رو. ولی من این تجربه داشتم و پیامش رو باید اسم میکنم به بقیه برسونم، برای آدمایی که عزیزانشون رو از دست دادن، برای اونایی که فکر میکنن دیگه هیچ وقت نمیتونن اون رو ببینن. اما این درست نیست. ما همه انرژی هستیم، همه یک انرژیم، یه انرژی ارتعاشی، همونی که اونجا دیدم. وقتی از این دنیا میریم به شکل واقعی خودمون برمیگردیم. خیلیا ازم میپرسن که اون دنیا چه شکلیه؟ اونجا ما کاملترین و زیباترین شکل خودمون هستیم، نه نقصی، نه بیماری، نه دردی. اونجا همه چیز توی خالصترین و درخشانترین شکلشه و من هم خدا رو ندیدم، چون اون نوری که توش بودم خودش خدا بود. اون نور همه چیزه، خالصترین وجودیه که هستش. خدا همون نوره، همون عشقه، همون حقیقت مطلقه. دوستان این تجربه خیلی شبیه تجربه آقای نواک هستش که من لینکش رو این بالا میذارم، خیلی دیسکریپشن هم هستش، میتونید برید اون ویدیو رو ببینید. ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید. و یه نکته هم هستش، خیلی میپرسن که تو چجوری میای جلوی دوربین و همه اینا رو حفظ میکنی، واو به واو تجربه گر رو میای ادا میکنی؟ من اینا رو حفظ نمیکنم. من یه تلپرامتر جلوی خودم هستش و این متن جلوی دوربین نوشته شده. یه سرچ کنید تلپرامتر متوجه میشید که چه جور ابزاری هستش و من از روی اون دارم میخونم. و من کاملا یه چشم رو نگاه کنید، چشم از چپ به راست میره. فارسی دارم یه متن رو میخونم و گاهی هم این ور اون ور رو نگاه میکنم که این طبیعی تر به نظر برسه و انگار که خودم این تجربه رو داشتم و من چیزی رو حفظ نمیکنم، دارم یه متن رو براتون میخونم، انگار دارم نریشن خوانی میکنم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک یادتون نره، سابسکرایب بکنید. سابسکرایب همون دکمه عضویته، بزنید عضو کانال میشید و اینجوری خیلی بهمون کمک میکنید. دیدن این دوتا پلیلیست رو هم از دست ندید و تا انتشار یک تجربه دیگه، خدا نگهدار.